امشب در 24 نامه ترامپ به خامنه‌ای اتفاقی رخ خواهد داد. رئیس جمهوری آمریکا به شبکه فاکس گفته یا تهران باید توافق کنه یا گزینه دیگری در پیشه. و واکنش‌های اولیه در تهران به سخنان ترامپ. سپاه و شورای عالی امنیت ملی میگن ادعای ترامپ عملیات روانی و نمایش تکراری آمریکاست. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا میگه نامه‌ای به علی خامنه‌ای فرستاده و خواهان شروع مذاکره برای یک توافق شده. دونالد ترامپ در مصاحبه با فاکس بیزنس تاکید کرده ایران نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه و در صورت عدم مذاکره واشنگتن علیه جمهوری اسلامی اقدام نظامی انجام میده. آقای ترامپ گفته امیدوار تهران این پیام رو بپذیره. همزمان اسرائیل هیوم درباره حملات احتمالی اسرائیل به تأسیسات اتمی ایران نوشته این اقدام نه فقط به همکاری آمریکا بلکه به آمادگی گسترده منطقه نیاز داره، چرا که در صورت حمله تهران شاید جمهوری آذربایجان هدف قرار بگیره. اسرائیل هیوم در این حال به صحبت‌های مدیر سابق اطلاعات موساد پرداخته که گفته بود آمریکا برای از بین بردن برنامه اتمی ایران فقط به 8 ساعت نیاز داره. خبرنگارمون سمیرا قرایی از محوطه کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، به گمانم این یکی از تندترین واکنش‌هایی هست که تا این لحظه از ترامپ شنیدیم در مورد تهران. همینطوره. صحبت هایی که ساعت 11 صبح به وقت ما اینجا در دی سی انجام داد، قرار نبود اصلا این سخنرانی رو هم انجام بده. قرار بود اولین سخنرانی آقای ترامپ ساعت 2 باشه، اما در یک اتفاق از پیش اعلام نشده آمد با خبرنگاران صحبت کرد. راجع به ایران صحبتش بسیار تند و تیز و بسیار جالب بود. اما پیش از اون بحث مصاحبه آقای ترامپ با شبکه خبری فاکس بود. یعنی صبح روز جمعه فاکس بیزنس آمد بخشایی از مصاحبه اختصاصی آقای ترامپ با خانم بارتی رومو از فاکس بیزنس رو منتشر کرد که یک تکش مشخصا راجع به ایران بود و قرار هست که کل این مصاحبه روز یکشنبه پخش بشه. در این بخشایی که راجع به ایران هست آقای ترامپ میگه که در رابطه با جمهوری اسلامی ما دو گزینه پیش رومون هست در نحوه برخوردمون با جمهوری اسلامی. یکی این که به سمت گزینه نظامی بریم، یکی این که به سمت توافق بریم. من موافق با توافق هستم. بسیاری به من خورده میگیرند، ولی توافقی که من مد نظرم هست همسنگ با گزینه نظامی است. به این معنا که آن چیزی که آقای ترامپ در سر داره، آقای والتز مشاور امنیت ملیش هم پیشتر اشاره کرده، اینه که جمهوری اسلامی باید به کل برنامه هسته خودش رو بگذاره کنار، در توافق با دست خودش میگذاره کنار، در بحث گزینه نظامی مجبور میشه یک کشور دیگه میاد میزنه میگذاره کنار. در جای دیگه ازش میپرسن خب داری چه میکنی برای اینکه بخوای صحبت بکنی؟ آقای ترامپ میگه که نامه نوشتم، نامه رو دیروز فرستادم. نیویورک تایمز میگه منظورش از دیروز چهارشنبه است و به علی خامنه‌ای مشخصا گفتم برات بهتره که بخوای بیای مذاکره کنی. پیشتر همین راه رو رفته آقای ترامپ. در دور اول ریاست جمهوریش هم یک نامه‌ای نوشته بود، داده بود شینزو آبه ببره. پس این نامه رو نوشته، ولی ما نمیدونیم جمهوری اسلامی نامه رو گرفته یا نه. آقای ایروانی از سازمان ملل متحد نماینده جمهوری اسلامی اونجا میگه ما چه نامه رو دریافت نکردیم. چند ساعت بعد از انتشار این خبر هم که بسیاری فکر می‌کردن ممکنه روس‌ها این نامه داده باشن، آقای ریابکوف معاون آقای لاوروف داده باشه به سفیر ایران در مسکو. اینجا در کاخ سفید یک زمزمه‌هایی میآمد مشخصا شورای امنیت ملی که این نامه هنوز ارسال نشده. اینها گذشت و بعد هم جلسه ساعت 11 که در اون صحبت‌های بسیار جالبی کرده. بریم با هم بخشایش رو بشنویم. فرداد. There'll be some interesting days ahead. That's all I can tell you. You know, we're down to final strokes with Iran. That's going to be an interesting. روزای جالبی در پیش. این تنها چیزیه که میتونم بهتون بگم. ما به ضربه نهایی به ایران رسیدیم و خواهید دید چه اتفاقی میفته. ما به لحظات پایانی رسیدیم. نمیتونم به اونها اجازه بدم که سلاح هسته‌ای داشته باشن. فکر میکنم ظرف یک ماه بعد از انتخابات تقلبی سال 2020 با تهران به توافق میرسیدیم. همشون آماده معامله بودن و بعد وقتی من شکست خوردم اونا این آدم ابله رو دیدن، یه آدم بسیار ابله. اونا گفتن دیگه معامله نمی کنیم. حق با اونا بود. اون تحریما رو برداشت. اونا در دوران بایدن ثروتمند شدن.
اونا از بیپولی به 300 میلیارد دلار در یک دوره کوتاه رسیدن. فروش نفت بهشون کمک کرد. میدونین اگه یک چاه نفت کوچیک خوب داشته باشید زندگی خوب و خوشی دارید و خب اونها هم دارن. اونها چاهای کوچیک خوب زیادی دارن، درسته؟ ولی به هر حال یه اتفاق بزرگ میفته. الان زمان جالبی در تاریخ جهانه، اما ما با ایران در وضعیتی هستیم که خیلی زود اتفاقی میفته. حدس میزنم خیلی زود در موردش صحبت میکنیم. امیدوارم بتونم یه توافق داشته باشم. از روی قدرت یا ضعف صحبت نمیکنم. فقط میگم که ترجیح میدم یک توافق صلح رو نسبت به هر راه حل دیگه ببینم. گرچه یه راه حل دیگه هم مشکل رو حل میکنه. فرداد چنین صحبت‌هایی، یعنی استفاده از کلماتی ببخشید ادامه استفاده از کلماتی مثل فاینال استرایک یا فاینال مومنت، ما همچین چیزهایی هرگز از هیچ کدام از ریاست جمهورهای ایالات متحده در رابطه با جمهوری اسلامی نشنیدیم. اینها کلمات سنگینی هست، تفسیرش ساده نیست. این که در روزهای آتی چیزهای جالبی خواهیم شنید، این که رویارویی با جمهوری اسلامی، مشخصا بحث هسته‌ای، چون تمام اینها در اون کانتکست هسته‌ای ما باید بهش نگاه بکنیم. این که اون فاینال مومنت، لحظات نهایی، یعنی چی که آقای ترامپ میگه؟ تفسیرش هم بسیار ساده نیست. جایی که میگه من از نقطه ضعف یا نقطه قوت با شما حرف نمیزنم، من از صلح صحبت میکنم. باز یک مقدار داستان رو فردا داره پیچیده تر میکنه، ولی صحبت های تند و تیزی هست، جالب هست. اصلا هم راجع به ایران ازش سوال نشد، داشت راجع به روسیه صحبت میکرد و اینکه تحریم های دور اولش تاثیرگذار بوده، تحریم ها اثرگذاره، و بعد خودش اینجا به بحث ایران اشاره کرد و اینکه داریم به یک لحظات جالبی از تاریخ جهان نزدیک میشیم. همکار دیگرم اردوان روزبه هم از مرکز واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، صحبت‌های آقای ترامپ همزمان شده با گزارش‌هایی که از اسرائیل داریم میشنویم، از جمله گزارش اسرائیل هیوم که حرف از حمله احتمالی اسرائیل میزنه و واکنشی که شاید جمهوری اسلامی به جمهوری آذربایجان نشون بده. موضوع اساسی این هستش که اگرچه که آقای ترامپ در ارتباط با استراتژی مذاکره و حل و فصل مسئله به طور صلح‌آمیز داره مطرح میکنه و صحبت میکنه و حتی طرح مسئله میانجیگری روسیه بین جمهوری اسلامی و آمریکا مطرح میشه، اما به نظر میاد که طرفهای اسرائیلی چنین تصوری رو ندارن. گزارش اسرائیل هیوم اشاره به صحبت‌های سناتور لینزی گراهام میکنه که در روز سه‌شنبه در ارتباط با توافق هسته‌ای با ایران گفته بود چنین توافقی غیر ممکنه. نازی‌های آیت الله علیه اسرائیلی‌ها نقشه کشیدن تا اونها را از بین ببرن. همچنین اگر توجه داشته باشیم به تغییراتی که در ارتش اسرائیل در ظرف چند روز گذشته انجام شده و به سر کار آمدن سپهبد ایال زمیر که یک فرمانده بسیار مخالف جمهوری اسلامی و دارای برنامه‌ریزی علیه جمهوری اسلامی هستش، حس می‌کنیم که گزارش‌های اسرائیل هیوم چندان هم به نظر میرسه دور از واقعیت نیست. ژنرال زمیر برای شروع کارش در اولین قدم‌ها بخش استراتژیک ارتش رو به طور مجزا بخشی رو درش تشکیل داده تحت عنوان بخش نظارت و برنامه‌ریزی برای جمهوری اسلامی. این نشون دهنده این هستش که چنین ژنرالی برنامه‌ریزی‌هاش رو بیشتر از هر چیزی به جای دفاع تمرکزی بر روی حمله داره میذاره. همچنین بنیامین نتانیاهو پیش از این گفته بود که هر برنامه‌ریزی رو ممکنه راجبش نشه صحبت کرد. اما اسرائیل هیوم با اشاره به نظر کارشناسان اسرائیلی و کارشناسان نظامی در این حوزه تاکید میکنه که برنامه‌ریزی اسرائیل به صورت دراز مدت باید باشه و هر اتفاقی قرار بیفته باید فراموش نکرد که وضعیت موجود هسته‌ای جمهوری اسلامی به هیچ وجه قابل مقایسه با عراق 1981 یا سوریه 2007 نیستش که اسرائیل با یک عملیات کاملا کوتاه هدفمند انجام داد و برگشت. تحلیلگران بر این باور هستند که اگر اتفاقی باید بیفته، که به قول این تحلیلگر تاکید میکنه، میگه در آیایی برای چنین اتفاقی وجود نداره، مفهومی پیدا نمیکنه آیا حمله‌ای خواهد شد یا نه، برای اینکه محرز هستش که باید حمله انجام بشه. اون تاکید میکنه اسرائیل هیوم بنابر نظر کارشناسان نظامی اسرائیل هر عملیاتی اگر بخواد انجام بشه تا پاییز امسال باید به یک نتیجه قطعی برسه. اما نگرانی‌های ارتش اسرائیل هم گسترده است به دلیل
اینکه این ارتش به تنهایی قاعدتاً عملیات رو نمیتونه انجام بده. همچنین بررسی‌ها نشون میده که حتی بمب‌های سنگرشکنی هم که پیش از این آمریکایی‌ها در اختیار اسرائیلیا قرار داده قابلیت اینو نداره که تمام مراکز نظامی و هسته‌ای جمهوری اسلامی رو در یک وهله و یا در یک عملیات انجام بده و بتونه به نتیجه کامل برسونه یا بتونیم بگیم به طور کامل از بین میبره. به همین دلیل عملیات آتی یک وضعیت متفاوت رو در ژئوپلیتیک منطقه ایجاد خواهد کرد. عملیات گسترده و دراز مدت که در طول چند نوبت باید انجام بشه، نوبت‌هایی که پیش از این خوشبینانه تحلیلگران پنتاگون پیش بینی می‌کردن ممکنه در یک عملیات 8 ساعته آمریکایی‌ها بتونن به این نتیجه برسونن. اما اسرائیل و ارتشش معتقده در بهترین حالت آمریکایی‌ها هم اگر وارد چنین عملیاتی بشن دست کم 2 روز فقط زمان میبره تا بخشای عمده رو بتونن از بین ببرن. در نهایت اسرائیل هیون بر این باور هستش که حمله راه حل نهایی خواهد بود برای کنترل هسته‌ای جمهوری اسلامی، اما جنگی متفاوت از جنگ‌های قبلی، دراز مدت، گسترده با اشکال مختلف برای از بین بردن تمام نیابتی‌های جمهوری اسلامی که باز هم ممکنه دوباره ظهور کنن و به دراز مدت تمام توانایی جمهوری اسلامی رو بتونن از بین ببرن. ممنونم از هر دوی شما. اردوان روزبه در مرکز واشنگتن دی سی و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. الکس وطنخواه مدیر برنامه ایران در سازمان خاورمیانه از واشنگتن به ما پیوسته. آقای وطنخواه ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا میگه که در لحظات نهایی قرار داریم به زودی اتفاقی خواهد افتاد. به نظرتون چه هست این اتفاقی که ازش صحبت میکنه؟ ببینید آقای ترامپ واقعا تو این چند هفته اخیر راجع به ایران اصلا صحبتایی نکرده بودن. همین چند روز پیش هم یه سخنرانی بزرگ در کنگره داشتن، اسم ایران رو تا اونجایی که من یاد دارم یه بار هم ازش استفاده نشد. اینی که حالا اومدن و صحبت از ایران کردن به نظر من جالبه، نشون میده که ایشون ممکنه به سمت فکر کردن که راجع به ایران که چی کار باید بکنیم برن، ولی تا حالا این کارو نکرده بودن. ولی ببینید من یه نکته رو بهش بگم، اشاره کنم، اینی که جمهوری اسلامی همونجوری که الان ما شنیدیم مقامات میگن این عملیات روانیه و آقای ترامپ اگه جدی باشه میاد و همون برجام 10 سال پیش دوباره سر کار میاره. این به نظر من دیدگاه غلطیه، تحلیل غلطیه در تهران. آقای ترامپ نمیخواد برگرده به برجام 10 سال پیش آقای اوباما. آقای ترامپ دنبال یک برنده شدنه، خودش رو میخواد برنده نشون بده و اگه جمهوری اسلامی که دست ضعیف و الان داره بخواد تو این بازی شرکت کنه و حتی به منافع خودش برسه، به جای اینکه بخواد بیاد ترامپ رو خراب کنه بگه تو اشتباه کردی، نباید نمیدونم این کمپین ماکسیمم پرشر یا این فشار حد اکثری رو ما میذاشتی، تمام اشتباهات تو بوده و بیا بپذیر، این روش کاملا غلطه. برعکس باید کار کنه جمهوری اسلامی. همون کاری که آقای رئیس جمهور اوکراین در کاخ سفید نکرد. شما نباید ترامپ رو خرابش کنید، بعد باش همراهی کنید و بهش نشون بدید که بله ما میتونیم به یک برجام جدید به توافق برسیم، شما چی میخوایم ما چی میخوایم. اینجوری میشه با ترامپ کار کرد، نه اینکه بیاد بگید که نه این نمیدونم عملیات روانیه که به درد هیچکی نمیخوره و هیچ قضیه هم حل نخواهد کرد. ولی آخه اختلاف تهران و واشنگتن مثلا اختلافات اوکراین و هند با آمریکا نیستش که یک دشمن دیرینن برای همدیگه، دشمن شماره یک، شیطان بزرگ میخونه آمریکا رو جمهوری اسلامی. چقدر واقعا چنین نرمشی از سمت خامنه‌ای ممکن هست واقع بینانه به نظرتون؟ آقای خامنه‌ای الان دست قوی نداره که بخواد زیاد به قول معروف قلدر بازی کنه. واقعا نشون دادن آمریکایی‌ها اسرائیلی‌ها که چقدر ضعیفن در منطقه. وقتی که خواستن حزب الله رو نابود کردن، حماس رو نابود کردن، فردا بخوان میرن دنبال هشت شبی در عراق، حتی حوثی‌ها. یعنی اینی که شما به باورت بشه به شعارهای خودت، این به نظر من کار غلطیه و امیدواریم که مقامات جمهوری اسلامی انقدر به شعارهای خودشون توجه نکنن و واقعیت‌های منطقه و دنیا رو ببینن. بعد ببینید فردا جان، اینی که موضوع پیچیده هیچ بحثی توش نیست. بله موضوع پیچیده است، 46 ساله که این دو کشور با هم شاخ به شاخ بودن، ولی اصل موضوع امروز چیه؟ آقای ترامپ که نیومده گفته بیاین همه مشکلاتمون رو حل کنیم، گفته شما بمب هسته‌ای نباید داشته باشید. اونورم که گفته ما فتوا دادیم مثلا بمب اتمی ضد دین ماست. خب این خودش چارچوب یک توافقه.
ولی میگم جمهوری اسلامی میخواد که آقای ترامپ بیاد اول معذرت خواهی کنه، پوزش بطلبه، بگه من اشتباه کردم و کاملا این نشون میده که آقای ترامپ رو نمیشناسن، سیاست ایشون رو نمیشناسن. و بعد اینم گفت فقط آقای جمهوری اسلامی نیست که ترامپ رو نمیشناسه، هم حزب دموکرات تو آمریکا هم آقای ترامپ رو نمیشناسن. ولی ایران خب این موضوع حیاتی براش. ببینید اینی که بعضیا نشستن تو تهران منتظر اینن که مثلا تانک‌ها رو آمریکا شروع کنه ببره یا نمیدونم 200,000 تا نیرو ببره، همونطور که در جنگ 22 سال پیش در عراق اتفاق افتاد یا قبل از اون در افغانستان، این کاملا تحلیل غلطیه. آقای ترامپ دنبال همچین جنگی نیست. ما امروز دیگه دنبال اون جنگا نمیریم. نیرو هوایی آمریکا خودش میتونه ضرری به ایران بزنه، حالا نه فقط مسائل هسته‌ایش، مسائل اقتصادیش، پالایشگاه‌هاست، از هوا بدون که سرباز بفرسته تو خاک ایران. خیلی کارا میتونه آمریکا بکنه به ضربه زدن به ایران و سرباز نفرسته. ببین آقای ترامپ وقتی میگه ضد جنگه، منظورش به سرباز فرستادن، خرج کردن پول کلانه. اگه شما بهش نشون بدی که میتونید با خرج کمی، هزینه پایینی به ایران وحشتناک حمله کنید، ممکنه بپذیره. چرا؟ چون ایشون که دیگه دور رئیس جمهور نمیخواد بشه، دوره دومش نمیتونه برگرده و حداقل میتونه بیاد بگه من به اینا گفتم بیاد مذاکره کنین، اینا کله شقی کردن نکردن، من جوابشون رو دادم. این یک سناریویی که واقعا میگم جمهوری اسلامی باید جدی بگیره. به نظر میسه که نقش روسیه خیلیش احتمالاً پررنگ خواهد بود. الان هم سیگنال هایی هستش که مسکو شاید نقش میانجی رو بین تهران و واشنگتن بازی بکنه. دیدیم که آقای ترامپ در داخل کاخ سفید در اتاق بیضی چه رفتاری با ولادیمیر زلنسکی داشت. چقدر فکر میکنید که الان او از پوتین هم انتظار داره که همچین رفتاری با تهران داشته باشه؟ ببینید این واقعا هنوز من خبرای از دو طرفه میشنوم. بعضیا میگن آقای ترامپ بوده که به پوتین گفته بوده ما میخوایم شما میانجیگری کنی، بعضیا میگن پوتین بوده که این نظر به آقای ترامپ داده. حالا بعد نشست و دید. ولی واقعیتش اینه که روسیه از یه طرف دوست داره که خودنمایی کنه، خودش نشون بده به آقای ترامپ که یه دونه کشوری که میتونه مفید باشه برای ترامپ در برنامه‌ای که آمریکا در جاهای مثل خاورمیانه داره و غیره. خب این کاری آقای پوتین میخواد کنه، میخواد خودش نشون بده که دوست آمریکاست، دوست شخص آقای ترامپ. ولی از یه نظرم به قضیه نگاه میکنید، این بحرانی که بین آمریکا و ایران هست و چندین دهه بوده اسم به در بخور روساست. در منافع ملی روسیه نیست که آمریکا و ایران با هم دوست بشن. برای همین من فکر میکنم اینا دوست دارن مدیریت کنن این بحرانو، خودشونو نشون بدن که میانجیگری میکنن، ولی در اصل نیان قضیه رو حل کنن. چون روسا خیلی خوب میدونن ایرانی که جمهوری اسلامی بذاره پشت سرش یه کشوریه که انقدر طرفدار روسیه هم نیست، حالا انقدر ممکن طرفدار غرب نباشه، ولی بیاد مثلا بیشتر میتونم بگم طرفدار غرب خواهد بود. جمعیت ایران رو نگاه میکنید از نظر سنتیمانت بیشتر به غرب میرن. برای همینه که خب روسیه اینو میدونه و ممکنه بخواد میانجیگری کنه، ولی نه تا اون مرحله‌ای که مثلا روسا کلید سفارت آمریکا رو در تهران رو بدن به آقای ترامپ، چون میگم به منافع روسیه نمیخوره و خود ایرانیام اینو خوب میدونن. چون مطبوعات جمهوری اسلامی بخونید دقیقاً میگن که چرا روسیه میانجیگری کنه، چرا مستقیما ما با آمریکایی‌ها صحبت نکردیم، مگه همین 10 سال پیش این کارو نکردن، مگه همین آقای خامنه‌ای رهبر نبود که دفعه قبلی مذاکره مستقیم شد، چرا این دفعه نمیتونن به قول خودشون نرمش قهرمانانه نشون بدن و دوباره این کارو بکنن به خاطر منافع ملی و به خاطر اینکه جلوی جنگو بگیرن. ممنونم از شما الکس وطنخواه، مدیر برنامه ایران در سازمان خاورمیانه از واشنگتن دی سی با ما. ساعتی پیش عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی بدون اشاره به نامه رئیس جمهوری آمریکا به رهبر جمهوری اسلامی گفته که تهران تحت سیاست فشار حداکثری دولت ترامپ وارد گفتگوهای مستقیم با آمریکا نخواهد شد، اما به گفتگوهاش با اروپا، روسیه و چین ادامه میده. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو و فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوستن. خانم پزشک، چه هست به نظرتون فحوای این نامه که تهران رو مایل به مذاکره نشون نمیده تا این لحظه دست کم؟ به این سوال شما جواب بدم یه مقدار بزرگتر به موضوع نگاه بکنم و یه چند تا نکته رو یادآوری بکنم، چون در ضرب و تب و تاب این اخباری که میاد ما بعضی وقتا یادمون میره که شرایط روی زمین و واقعیت هایی که این شرایط رو به وجود آورده چطور بوده. نکته خیلی دقیقی رو اشاره کردین، محتوا. ما اصلا نمیدونیم محتوای این نامه چی هست، ولی
یک الگویی که قبلا هم تکرار شده. ما در دور اول ریاست جمهوری آقای ترامپ هم نامه‌نگاری داشتیم از طرف آقای ترامپ. آقای ترامپ هم در عموم بارها گفت که میخواد اون دوره با جمهوری اسلامی مذاکرات مستقیم بکنه و هم اگه یادتون باشه آقای شینزو آبه 2019 رفت تهران که نامه رو مستقیم ببره بده به رهبر جمهوری اسلامی و زمانی که نشسته بود اونجا مین گذاشتن روی نفتکش ژاپنی اگر اشتباه نکنم و کلاً به دست فراموشی سپرده شد. بنابراین محتوای نامه یک بحثه، دوم تکرار شدن این الگویی که میدونیم آقای ترامپ میخواد بگه که من آدمیم که دیل میکنم، اگر بخواین مذاکره کنیم پای مذاکره میشینم باهاتون. نکته سوم و مهم اینجا این بی‌اعتمادی عمیق تاریخیه که طرفین و هم دارن در مورد آمریکا و آقای خامنه‌ای و شخص دونالد ترامپ. این مسئله عمیق‌تره چون موضوع حیثیتی اینجا هست به دلیل تمام فشار حداکثری، کشته شدن قاسم سلیمانی، ترورهای بعدی که اتفاق افتاده. مسئله عمومی برای شخص رهبر جمهوری اسلامی داره. وضعیت جمهوری اسلامی 8 سال پیش با الان بسیار متفاوته. از نظر داخلی، از نظر اقتصادی، وضعیت داخلی و اقتصادی بحران‌های خیلی جدی‌تر و عمومی‌تری داره. قطعی برق، گاز، آب که قابل حل نیست و گفتن خیلی هم انتظار نداشته باشیم بهتر بشه. فرسایش مشروعیت چه در داخل و چه در خارج خیلی جدی‌تره و یه همچین حکومتی سخت‌تر میتونه این موضوعات رو جلو ببره چون شما رهبری رو دارید که وابسته است به اون نیروهای وفادارش و هر نوع مذاکره گویی عقب نشینی کردن و گویی بیشتر سرخورده کردن اون نیروهای وفادار. و مسئله آخر در موضوعات داخلی این نکته عدم یه انسداد استراتژیک در سیاست خارجیه. سیاست خارجی که جمهوری اسلامی در 4 دهه گذشته جلو برده با بنبست جدی مواجه شده، راه خروجی نداره. تنها نکته‌ای که اینجا شاید دو نکته مثبتی که باشه مسئله اینه که اگر اراده و انگیزه باشه، این اگر بسیار مهمیه که من بنا به این 4 نکته‌ای که مطرح کردم به نظرم خیلی احتمالش نیست، ولی اگر اراده مذاکره معنادار از طرف ایران باشه، آقای ترامپ کسی هستش که میتونه یک دیل واقعی رو شاید با ایران تنظیم بکنه، شاید خیلی بیشتر از هر رئیس جمهور دیگه، چون آقای ترامپ کنگره جمهوری خواه رو عملاً در کنترل داره و هیچ نماینده جمهوری خواهی جرأت این که به آقای ترامپ نبگه رو نداره. این رو در موضوعات مختلف دیدیم. بنابراین یک مزیت نسبی در وضعیت فعلیه. مزیت نسبی دوم اینه که الان به نسبت 8 سال گذشته کشورهای عربی خاورمیانه به دنبال حمله مستقیم به ایران نیستن. قبلا اونها همراه با اسرائیل لابی میکردن که به ایران حمله نظامی بشه، الان دیگه کشورهای عربی همچین خواسته‌ای ندارن. بنابراین این مزیت نسبیه. آخرین نکته کلیدی که فارغ از محتوای نامه خیلی اهمیت داره مسئله آقای نتانیاهوه که زمین بریم آسمون بیاد. حتی اگر آقای ترامپ و آقای خامنه‌ای فردا به این نتیجه برسن که ارادهش رو دارن که مذاکره بکنن، آقای نتانیاهو از هیچ کاری فروگذار نمیکنه که این موضوع رو به هم بریزه. بنابراین میگم فارغ از اینکه تو اون نامه چه نوشته شده باشه، خیلی این راه طولانیه. باید فراز و نشیب ها رو توی این کانتکست ببینیم و یه مقدار این ضرب آهنگ اخباری که میاد رو در کنار این محیط پیرامونی بسنجیم، نه فقط با توجه به نامه هایی که میره و میاد و پیام هایی که حالا بعداً در توییتر و تروث سوشال احتمالاً ببینیم و بشنویم. آقای جانزافر، مگر اینکه تکنیک مذاکره‌ای باشه، به نظر میرسه که خود آقای ترامپ هم چندان امیدی به راه حل دیپلماتیک به نظر میرسه که نداره. من دوباره نقل قول میکنم حرفایی که همین 1 ساعت پیش تقریبا زد. میگه روزهای جالبی در پیش روست، ما در مراحل پایانی با ایران هستیم، در لحظات نهایی قرار داریم، نمیتونیم اجازه بدیم که اونها به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنن. خیلی زود اتفاقی خواهد افتاد. گمان نمی‌کنم خیلی زود اتفاق حرف مذاکره باشه. من ترجیح میدم که یک توافق صلح داشته باشیم تا گزینه دیگر، اما گزینه دیگر هم مشکل رو حل خواهد کرد. آیا این یک تصویری به ما نمیده که آقای ترامپ فکر میکنه که به مرحله رویارویی نظامی خیلی نزدیکیم؟ آقای ترامپ تنها چیزی که میشه واقعا شنید از این تحلیل، از این اظهارات ایشون،
و تنها چیزی که واقعا نتیجه که میشه به اون رسید در حال حاضر و اون رو بیشتر نسبتاً با قاطعیت بیشتری میشه گفت این هستش که آقای ترامپ رسیده به یک مرحله تصمیم، به انگلیسی میگن decision point، به نقطه تصمیم که همین دیگه تصمیم که الان میخواد تصمیم گرفته خواهد شده که هر دو طرف هر دو گزینه رو واقعا آقای ترامپ دیگه الان در نظر بگیره، که الان حاضر خواهد بود که تصمیم بگیره که کدوم گزینه رو انتخاب خواهد کرد، ولی در این حال اولویتش این است که میخواد بره با گزینه گفتگو و دیپلماسی. تمام این مسائل بستگی داره به آقای ترامپ. آقای نتانیاهو در حال حاضر حتی نمیتونه در مورد غزه تصمیم بگیره. الان اختلافات بسیار شدیدی به وجود اومده بین آقای نتانیاهو، فرستاده آقای نتانیاهو، آقای راندرم و فرستاده آقای ترامپ در خاورمیانه. اصلا ببینید مرحله به جای رسیده که الان آمریکا داره با حماس مذاکره میکنه، چون اسرائیل در حال حاضر آقای نتانیاهو حاضر نیستش به خاطر مسائل داخلی. اسرائیل حتی نمیتونه تاثیرگذار باشه روی مسائل گروگان‌ها در غزه. آقای نتانیاهو میخواد بیاد تنها و برخلاف مصلحت و برخلاف عقیده آقای ترامپ بخواد به ایران حمله بکنه. به نظر من تقریبا غیر ممکنه اگر ما واقعا تحولات اخیر رو واقعا رصد بکنیم. ولی در حال حاضر باید ببینیم که آقای ترامپ چه کار خواهد کرد. آقای پوتین اینجا بسیار مهمه، واقعا یک متغیر بسیار مهم در این فرمول که میتونه تاثیرگذار باشه. آقای پوتینه، چه فشار آقای پوتین خواهد گذاشت روی آقای خامنه‌ای در مورد این مسئله. ولی واقعا باید بگم که برای آقای خامنه‌ای تصمیم گیری الان در حال حاضر میتونه بسیار بسیار دشوار و خطرناک باشه، چون ایشون باید پیری راهی پیدا بکنه که به همپیمانان خودش خسارت بده برای برجام، چون برنده برجام و تحریم ها الان حذف بشن، شرکت های خارجی میان ایران و به جای که مردم از این محصولات این نهادهای انقلابی و شرکت های سپاهی بخرن، میرن از اونا میخرن. آقای خامنه‌ای چجوری میخواد بیاد به اونا خسارت بده و معلوم هم نیستش که واقعا بتونه خسارت بده و احتمالش وجود داره که به خاطر مسائل داخلی به خصوص آقای خامنه‌ای نهایتا نتونه با آقای ترامپ بشینه مذاکره بکنه و این شاید تنها چیزی باشه که منجر به جنگ بشه. خانم پزشک، همین که الان حرفا رسانه‌ای شد و علنا رئیس جمهوری آمریکا داره تهدیدش رو روبروی دوربین‌ها متوجه تهران میکنه، خود این هم به خامنه‌ای فشار خواهد آورد. اینطور نیست چه توسط نیروهای داخلی چه احتمالاً توسط کشورهای منطقه و اروپایی‌ها؟ حتما همینطوره. مسئله اوکراین هم بعد در نظر بگیریم اتفاقاتی که جوری که با آقای زلنسکی در کاخ سفید برخورد شد، یه بخشی از نیروهای حامی جمهوری اسلامی رو عملا شما حداقل در سوشال میدیا میبینین که واکنش هایی که داشتن این بود که هیچ وقت نمیشه روی غرب حساب کرد، چون اوکراین یک همپیمان قدیمی بوده که در سالهای گذشته همه تخم مرغ‌هاش رو گذاشته بود تو سبد آمریکا و این شد نتیجهش. بنابراین حتما همینطوره که این سخنان یه فشار عمومی رو ایجاد میکنه، ولی من فکر نمی‌کنم این فشاری که ایجاد میشه در جهت رفع مشکل باشه یا شرایط رو برای نوعی از مذاکرات باز بکنه و راه رو باز بکنه برای حل و فصل مسالمت‌آمیز. البته این رو هم در نظر بگیریم آقای ترامپ در قبل در مورد کره شمالی هم حداقل و دوره قبلش هم در مورد ایران از این شعارها و تهدیدها میکنه که خیلی وقتا ممکنه باعث بشه که یک راه دیپلماتیکی باز بشه. حداقل میدونیم در مورد مسائل غزه الان لااقلش اینه که کشورهای عربی دارن تلاش میکنن که یه نقشه راهی ایجاد بکنن، چقدر معنادار باشه، چقدر واقعا بشه کاری پیش برد. اون بحث ثانویه است، ولی این شیوه نامتعارف آقای ترامپ در این حال این وضعیت به بنبست کشیده شده رو پتانسیل این رو داره که درش یک ترک ایجاد بکنه، شاید اتفاقی بیفته. میگم همونطور که قبلا هم گفتم من فکر نمی‌کنم که رهبر جمهوری اسلامی به خاطر شرایطی که الان درش قرار گرفته به دلیل سیاستایی که تو این 40 سال پیش برده خیلی راهی داشته باشه اصلا جز راهی که همینجوری داره پیش میره که در جنگ نه صلح که در نهایت به جنگ انجام میده. یعنی این وضعیت فعلی ایران واقعا با جنگ من نمیدونم چقدر تفاوت عمده داره و این صحبت‌های آقای ترامپ هم باید با این در نظر گرفت که میتونه فقط تهدید بوده باشه.
ممنونم از هر دوی شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن و میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. خبرنامه ترامپ به علی خامنه‌ای برای دعوت به مذاکره در حالیه که مقامات ایرانی دریافت اون رو تایید نکردند. نمایندگی ایران در سازمان ملل گفته نامه‌ای دریافت نشده و تصنیم خبرگزاری وابسته به سپاه اون رو عملیات روانی خونده. نور نیوز نزدیک به شورای عالی امنیت ملی هم این نامه رو نمایش تکراری آمریکا توصیف کرده. بیشتر هم علی خامنه‌ای درباره مذاکره با آمریکا گفته بود عاقلانه و شرافتمندانه نیست. امتیاز دادیم، مذاکره کردیم، امتیاز دادیم، کوتاه آمدیم، اما نتیجه‌ای که مقصودمون بود به دست نیاوردیم. همین معاهده را هم با همه این نقص‌هایی که داشت طرف مقابل باز خراب کرد، نقض کرد، پاره کرد. با یه چنین دولتی مذاکره نباید کرد. مذاکره کردن عاقلانه نیست، هوشمندانه نیست، شرافتمندانه نیست. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، و علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوستن. آقای نامور حقیقی، به نظر میسه که رجزخوانی‌ها و تهدیدها دیگه به دقیقه 90 رسیده، لحظه تصمیم گیری است. به نظرتون چه تصمیمی خواهد گرفت خامنه‌ای؟ بله، با سلام خدمت شما جناب فرزاد گرامی و جناب آقای رجبی عزیز و بینندگان محترم اینترنشنال. ببینید، برداشت من این است که آمریکایی‌ها تحلیلشون این است که ایران مجموع اقدامات و زمین چینی‌هایی فراهم کرده که ممکنه گام‌هایی برای بازی با ریسک بالا در حوزه هسته‌ای برداره. در نتیجه میخوان که این موقعیت رو برسونن به یک جایی که ایران وارد گفتگو و توافق بشه، یا اینی که به هر حال اون برنامه‌ای که پلن بی غرب در مقابل برنامه هسته‌ای رو اجرا کنن، چون هم از جنبه تبلیغاتی هم از جنبه سیاسی نظامی امکاناتش بیش از هر زمان دیگه فراهمه. روسیه هم به خاطر مسئله اوکراین خب طبیعتاً نمیخواد خودش رو هزینه برنامه هسته ایران بکنه. این از یه جنبه دوم این است که به هر حال در بلوک قدرت ایران بحثایی هست که ما میتونیم وارد توافق بشیم با ترامپ، به شرط اینی که در ازای این بحث یک سرمایه‌گذاری اقتصادی از طرف آمریکایی‌ها باشه که اون خودش تضمینی باشه برای تداوم این برنامه. و سوم هم این است که در مورد این است که چگونه با مسئله ترامپ و نوع فشارهای زبانیش، فشارهای سیاسیش و در نهایت پیشنهاد معاملاتیش بتونن یه استراتژی تنظیم کنن. اختلاف نظر هست در حاکمیت و جناح‌های مختلف، راه‌های مختلف دارن طی می‌کنن، ولی در مجموع به نظر من نام آقای ترامپ آقای خامنه‌ای رو در موقعیت دشواری قرار میده، برای اینکه اگر بخواد رد بکنه با توجه به اینکه اروپاییان به شدت موضعشون رو رادیکال کردن در مورد برنامه هسته‌ای، اون موقع باید ورود کنه به یک مسئله جنگ و درگیری که وقت مسئولیتش رو نه دولت که رهبری و حاکمیت به عهده خواهد گرفت. حالا به بحث جنگ اشاره کردید، میخوام اتفاقا یه فایل صوتی از خامنه‌ای پخش بکنم. اواسط تابستان 97 درباره همین گفتگو با واشنگتن رهبر جمهوری اسلامی گفته بود نه جنگ میشه نه مذاکره. بالاخره مسئله شبه جنگ رو بزرگ میکنن، مطرح میکنن. یکی هم مسئله مذاکره که بله ما با ایران حاضریم مذاکره کنیم. وقت اینم دیگه از اون بازیای پیش پا افتاده. یکشون میگه مذاکره بی پیش شرط، یکی میگه نه مذاکره با پیش شرط. اینا این بازیای سیاسی است که واقعا پیش پا افتاده است دیگه، یعنی ارزش پرداختن به اونا نداره. به هر حال هم راجع به جنگ هم راجع به مذاکره صحبت میکنن. به طور خلاصه در دو کلمه به ملت ایران بگم جنگ نخواهد شد و مذاکره نخواهیم کرد. آقای رجبی، 6 سالی از این صحبت ها میگذره، فکر میکنید هنوز هم موضع رهبر جمهوری اسلامی همینه؟ درود بیکران خدمت شما آقای
نامور عزیز و مردم ایران. چه جالب آقای مهدوی، دیشب آقای فرداد عزیز، دیشب عرض کردم که امسال هنوز تموم نشده، یعنی 1403 تا گفتم 1404 اشتباهی و احتمال داره اتفاقات زیادی بیفته. سرعت اتفاقات زیاده. اما من دو تا نکته دارم. میگن که شاید حرف ترامپ اینه که میخواهد یک مقداری فضا رو مثلا برای مذاکره واکنه. من نامه رو اتمام حجت میدونم. حتی اون حرفی که خزانه‌داری آمریکا گفته بود که مردم ایران چیزی به غیر از ریال تبدیل بکنن، طبعا دوستی ازم پرسید این کار رسانه‌ای، گفتم نه، اتفاقا داره تقلب میرسونه به مردم ایران که مردم ایران کمتر ضرر بکنن. ببینید کجا فضا چی شده. اولا میگه نه جنگ میشه، نه صلح، نه مذاکره. جنگ شد دیگه. ببینید بالاخره ما جنگ جهانی سوم نزدیک شدیم. حالا یه طرفش میگیم نتانیاهو، ولی یه طرفش جمهوری اسلامیه. از این جنگ هم شکست اومده بیرون. شکست هم خیلی سنگین بوده. حزب الله رو دیگه نداره، خط تا سوریه تا لبنانش سوخته، سوریه رو داریم میبینیم. عراق الان به اصلش خیلی خطرناکه. الان به عراقی‌ها گفتن اگر بخواید پشت جمهوری اسلامی بمونید بانک مرکزیتون تحریم میشه، شرکت نفتتون تحریم میشه. کار خیلی بزرگ شده. من فکر کنم جنگ نمیشه به اون مدلی که مثلا چیزی شبیه صدام پیش اومد، اما به این عنوانی که جمهوری اسلامی هزینه پرداخت بکنه و افراد مختلفی هزینه پرداخت بکنن فکر کنم میشه. اما علی خامنه‌ای مذاکره میکنه، مذاکره میخواهد بکند برای اینکه وقت بگیره، برای اینکه بتونه دوباره خودش رو بسازه، برای اینکه بتونه دوباره مثلا موشکی رو داره الان تو موشکی کارهای زیادی میکنه. اون موشکی که برای گفته بودن ارسال ماهوار از خرمشهر دارن رو اون کار میکنن، کارهای نظامی انجام بدن. موضوع هسته‌ای رو میخوان به جای غیر بازگشت برسونن. اینجا هم ترامپ این رو میدونه که اینها وقت میخوان، این هدیه رو بهشون نمیده. برای همین اگر مذاکره به این عنوانی باشه که جمهوری اسلامی باید تغییر کنه، دیگه اسمش جمهوری اسلامی نیست، یعنی اگه بخواد تغییر رویکرد بده که دیگه علی خامنه‌ای نمیشه. بخوایم جنگ بشه، نه جمهوری اسلامی توان اون رو داره، نه آمریکا میخواد. فکر می‌کنم یک مدل سومی رو که تلفیقی باشه شاید آمریکا اون رو میخواد ادامه بده. آقای نامور حقیقی، خیلی خامنه‌ای در این مدت روی روسیه حساب باز کرده بود، اما الان میدونیم مسکو لقمه بزرگتری داره و اون جنگ اوکراین و امتیازاتی که به نظر میاد آمریکا حاضر به مسکو بده در پایان دادن به این جنگ. چقدر فکر میکنید که جمهوری اسلامی رو معامله خواهد کرد روسیه، یا خامنه‌ای هنوز میتونه رو حمایت مسکو حساب بکنه؟ من فکر میکنم که خب جمهوری اسلامی کاملا مشخصی که ظرفیتاش برای ورود به یک جنگ همه جانبه محدوده. به خصوص نه مردم حمایت میکنن از اینکه کشور وارد جنگ بشه. مسئله غنیسازی تو بلوک قدرت اختلاف، بحث جانشینی هم هست و از همه مهمتر ظرفیت‌های اجتماعی اقتصادی برای این کمک نمیکنه. روسیه هم در حقیقت یک تغییر موضعی داره. موضعش این است که بهترین موقع است که شما با آمریکا وارد توافق بشید، ما میتونیم در این زمینه به شما کمک کنیم و بایستی تصمیمات دردناکی بگیرید. نمیشود موضع قبلی ادامه پذیر نیست و در حقیقت بحث نه مذاکره نه جنگ عملا به تقابل کشیده خواهد شد و آقای خامنه‌ای هم به نظر من متوجه موضوع شده. اونا مشکلشون این است که یک، نمیدونن حد یقف آقای ترامپ کجاست، یعنی اون بحثایی که مطرح میکنه حد یقفش کجاست، فقط در برنامه هسته یا جای دیگه هم محدود میشه. دوم این است که آیا به همون تعهدی که انجام میدن پایدار خواهند موند و سوم اینه که در ازای چه چیزی گیر ایران خواهد اومد. در ابتدا بحث بود که ایران میتونه در ازای مسئله هسته‌ایش رفع تحریم‌ها یا سرمایه‌گذاری گسترده بگیره از سوی آمریکا، یا یه بحث دوم که آقای ترامپ کرد که ما فقط نه، ما به شما حمله نمی‌کنیم فقط، یا حمله نظامی صورت نخواهد گرفت. اینا ابهاماتی است که به نظر من از طریق مذاکره مستقیم انجام میشه. یکی از پیشنهاداتی مطرح بود که آقای پزشکیان وارد گفت مذاکره تلفنی بشه با آقای ترامپ، فقط برای به قول معروف قدم اولیه که بعد بدونن چیکار میکنن. صحبت‌های دیروز آقای پزشکیان هم در حقیقت همین موضوع بود. آقای پزشکیان گفت که مسئله خروج از بحران نیاز به من نداره، به ما داره، یعنی به خرد جمعی تاکید کرد و در حقیقت نقد کرد که نباید به یه فرد تکیه کرد، یعنی نمیشه که مثلا به فکر رهبر فقط در مورد مسئله سیاست آمریکا بسنده کرد. و مسئله کارشناسی، اینی که باید در مورد این مشکلات به کارشناس رجوع کرد. اکثر کارشناسا حتی داخل ایران هم
در حوزه رادمولر معتقدند بهترین و موثرترین و مطمئن‌ترین راه مذاکره با آمریکاست، هرچند ممکنه به اون نتایجی که منجر نشه، ولی از تمام راه‌های دیگه‌ای که مثل جنگ یا بحران کنونی قطعاً به یقین نزدیک‌تره. مضافاً بر این که اگر ایران وارد گفتگو درستی بشه، جامعه اگر دولت ترامپ رفتار نامناسبی اتخاذ کنه یا سیاست مردم حمایت میکنن، مثل کانادا، مکزیک، اونا وارد گفتگو شدن. اگر آقای ترامپ سیاست نادرستی اتخاذ کنه، خب موقع مردم حمایت میکنن. ولی این مدل که مذاکره نمیکنن هم به نفع آقای ترامپ. دوم اینه که در مورد مسئله هسته‌ای الان گزارش آژانس داره منتشر میشه که آژانس هم موضع تندی داره میگیره علیه ایران. اروپایی‌ها دارن علیه ایران صحبت میکنن، متحدش هم روسیه هم میگه باید مذاکره کنه. بنابراین در چنین فضایی بستن و ادامه سیاست قبلی ناشی از عدم درک تحولاتی است که در محیط بین‌الملل داره رخ میده و تبعاتش تمامیت ارض ایران و توسعه کشور با آینده مردم ایران خواهد. آقای رجبی، ما دائم تمرکزمون روی این هستش که خامنه‌ای چه واکنشی نشان خواهد داد. طبیعی هم هست بالاخره سیاست کلی نظام رو او تعیین میکنه، اما میدونیم که بالاخره بازیگران دیگری هم هستن که ذی‌نفعن این وسط، از سران سپاه گرفته تا حتی تا اندازه خود دولت تا کسب و کارهای بزرگ. چقدر فکر میکنید که اونها در این شرایط حساس حاضر خواهند بود با طناب خامنه‌ای به چاه برن؟ قبل یه دکتر کم در مورد روسیه خواستم اینو بگم. ببینید در اینو یادمون نره، یه معامله بزرگ داره شکل میگیره. این موضوع نظم جدید جهانی خیلی واقعی عملیاتیه. یه معامله بزرگ داره شکل میگیره. خب یه ثمن معامله، یه دونه هزینه بزرگ هم میخواد. اون طرف اوکراین هزینه خیلی گنده‌ایه، بزرگه. این طرف هم باید یک هزینه بزرگ باشه. جمهوری اسلامی اون شاید میشه گفتش که اون اولیه‌اش بشار اسد بود. اما آیا واقعا خامنه‌ای چی میشه؟ این اون چیزی که گفتم تلفیقی میتونه همچین چیزی باشه. ببینید موضع بشار اسد وقتی اتفاق افتاد یک طرز عجیبی توی جمهوری اسلامی پیش اومد. من واقعا با اطلاع دارم به شما میگم، یک سری از فرمانده‌های سپاه خانواده‌هاشون وحشت کرده بودن که آقا فردا صبح پانشان علی خامنه‌ای و 4 تا 50 تا 100 تا 1000 تا اصلا 2000 تاشون رفته باشن، بقیه‌شون چی میشه؟ اونها چه اتفاقی میفته؟ این دو پارگی هست. اما از اونجایی که علی خامنه‌ای یه دیکتاتوریه که برخلاف اینی که خیلی‌ها فکر می‌کنن نه آقا شاید حالا مثلا به اطرافیانش اجازه صحبت میده، نه اتفاقا اون خیلی بیش از حتی نسبت به افراد دور و بر خودش خیلی محکم وای میسه. اگر برسه به این نکته‌ای که اون قسمت هست سخت قدرت ببینن که جدی داره یه اتفاقی میفته که بلای سوریه سرشون میاد، اون موقع احتمال داره که اتفاقات زیادی بیفته. از یادمون نره ترامپ که امروز حرف میزنه این نیست که فقط ترامپ حال رئیس جمهور شده، بعید نیست آمریکا اومده باشه یک سری روابطی در ایران ایجاد کرده باشه، یک سری گفتگوهای انجام داده باشه، یک سری معاملاتی پشت پرده اتفاق افتاده باشه. سوریه همین یک شبه اتفاق نیفتاد، بشار اسد صبح رفت کسان دیگه اومدن. معلوم نیست اینی که خب ما میدونیم ترامپ که نمیخواد وارد جنگ بشه، این قطعی ترامپ نمیخواد وارد جنگ بشه. پس من فکر میکنم خود علی خامنه‌ای داره کاری میکنه که برسه دقیقه 90 یک سری از کسانی که الان هسته قدرت اونن شاید جلو روش وایسن. ممنونم از هر دوی شما. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی و علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما. یک بار دیگه تکرار میکنم، احتمالاً از ساعت‌های پیش در جریان هستید، ترامپ میگه که نامه‌ای به خامنه‌ای نوشته و گفته که امیدواره که جمهوری اسلامی مذاکره بکنه، اما گفته که اگر مذاکره نکنه گزینه‌های دیگری هم در پیش است که اونها هم میتونه جواب بده. آقای ترامپ گفته که روزهای حساسی در پیش رو هست و اتفاقات جالبی به گفته او در زمینه ایران رخ خواهد داد. هم در مصاحبه با فاکس نیوز این رو رئیس جمهوری آمریکا گفته و هم ساعتی پیش در داخل کاخ سفید در پاسخ به خبرنگاران. هنوز ایران به طور رسمی دریافت این نامه رو تایید نکرده و نشانه ای از احتمال مذاکره هم دیده نمیشه. ایران اینترنشنال رو دنبال بکنید در ساعت‌های پیش رو و همینطور شبکه‌های اجتماعی ما رو. ممنونم که بیننده برنامه 24 بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دوباره ببینید.